درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. در خدمت کوروش معصومی گرامی هستم با پنجمین برنامه که با هم داشتیم به اسم تحلیل روز، که در حقیقت یک گفتگوی گپ و گفت دوستانه است. داریم با هم دیدگاهامون رو به اشتراک میگذاریم و با شما به اشتراک میگذاریم. اخبار رو بررسی میکنیم، تقریبا روزانه ساعت ها ما وقت میذاریم اخبار رو نگاه میکنیم و بالاخره طبیعیه که دیدگاهی پیدا بکنیم نسبت به روند اخبار و اینو با شما به اشتراک میذاریم. میریم پیش کوروش معصومی گرامی. کوروش جان، درود بر شما. با درود و آفرین به روان و فروهر اشو زرتشت و جاوند که او را پندار نیک مینامیم، و با درود و آفرین به روان و فروهر فردوسی بزرگ که او را گفتار نیک مینامیم، و با درود و آفرین به روان و فروهر کوروش بزرگ ابر شهریاری که او را کردار نیک مینامیم. درود بر شما افشین جان، درود به همه بینندگان خوب. خوشحالم که بار دیگه در خدمتون هستم و میتونیم که دیدگاه هامون رو با هم دیگه و با بینندگان به اشتراک بگذاریم. همین ابتدا بگم که با توجه به این که نه ما به جایی وصل هستیم، نه بولتن خبری داریم، نه اینکه مانند دوستان دیگه که میگن که ما وصل هستیم، ما خبر داریم. نه، همین اخباری که میاد رو از لابلای اخبار اینها رو نگاه میکنیم، بررسی میکنیم، اون چیزی که به واقعیت نزدیکتر سعی میکنیم که به اشتراک بذاریم و ممکنه که درست باشه، ممکنه که درست نباشه. یعنی هیچ چیز 100% درش وجود نداره. این چیزی که به اندیشه ما خطور کرده و تلاش میکنیم که با هم میهنان به اشتراک بذاریم. سپاسگزارم از این توضیح قشنگ که دادی و شروع یا آغاز قشنگ که داشتی. و عرضم به خدمت شما که من فقط تاریخ رو بگم. امروز 4 جولای هست، به اصطلاح 4 جولای روز استقلال آمریکاست. خیلی مسئله مهمی است این مسئله استقلال آمریکا که من الان تو برنامه پیشین خودم بهش پرداختم. خیلی موضوع مهمی است و قراره که امسال دونالد ترامپ گفته که میخواد 1 سال این استقلال آمریکا رو جشن بگیره. حالا به نظر من دلایلی داره پشتش هست که حالا بعداً در برنامه جداگانه راجعش صحبت میکنیم. 4 جولای 2025 هست و اخبار که به هر حال خبر خیلی مهمی که دیروز و امروز خیلی در رسانه ها برای من حداقل خیلی مهم بود، مسئله خلع سلاح حزب الله لبنان بود که خود حزب الله لبنان پذیرفته خلع سلاح بشه. اول نظر شما رو میشیم، دیدگاه شما رو میشنویم. افشین جان، باز هم مجبوریم که برگردیم به اون جریان رول بک. اون چیزی که اتفاق افتاد اینی که چون نمیتونستن یهو بیان این کار رو انجام بدن، آرام آرام شروع کردن اینها رو پس زدن، عقب روندن و همه سنگرها و همه اون سلاح‌ها و ابزارهایی که داشتن رو ازشون گرفتن. اما این که یهو حزب الله میاد اعلام میکنه که آقا من تمام سلاح‌های سنگینم رو تحویل میدم، من فکر میکنم که برای بقا دارن تلاش میکنن که به صورت داوطلبانه اینها رو بدن که دست کم اون تهمونده اینها از بین نره. حالا دلیلشون برای این کار چی هست؟ میگن که خب ما الان دونالد ترامپ مثلا سر کاره، این طرف هم نتانیاهو هستش، خب اینا به هر حال اینا 3-4 سال دیگه نیستن، بیایید یه کاری کنیم توی این 3-4 سال هر خفتی که هست رو به قول معروف بخریم، این پیشو به تنمون بمالیم، بذار هرچی هم که بهمون میگن بذار بگن، فقط این 3-4 سال و این پیچ تاریخی رو اینو ردش بکنیم. بعد از این هر کی دیگه بخواد بیاد ما میتونیم باش به توافق برسیم. من فکر میکنم که چیزی که دارن الان به صورت داوطلبانه دارن میدن فقط برای بقا دارن تلاش میکنن و از اون طرف هم که از طرف جمهوری اسلامی هم اون پشتیبانی که باید دریافت میکردن رو دریافت نکردن. توجه میکنی؟ یعنی باید جمهوری اسلامی توی اون حملاتی که شروع شد و شروع کردن به زدن حزب الله و نصرالله و اینها رو، البته من هنوز که ببخشید من هنوز بابت این جریان نصرالله با توجه به این که هنوز نه جنازه‌ای دیده شده، نه یک تابوتی رو آوردن و گفتن آره این توش مثلا فلانی بوده و اینا، هنوز بسیاری از ابعاد این جریان خود زدن حسن نصرالله و اینها هنوز دست کم برای من یکی مشخص نیست. بله،
عرضم به خدمتت که مسئله همون مسئله حمایت هست. مسئله این هستش که به هر حال حزب الله لبنان و جمهوری اسلامی اصلا از اول به وجود آورد. یعنی جمهوری اسلامی اگه نبود ما حزب الله لبنانی هم نداشتیم. از ابتدای دهه 80 میلادی این ماجرای حزب الله یواش یواش پروبال، یعنی یک سال قبلش در ایران مثلا انقلاب شده، جمهوری اسلامی به خواست مردم اومده نمیدونم سر کار و بعدم دیدیم که چه بلایی سر ایران و نخبگان ایران آورد و بعدم حزب الله علم شد دفعه توی لبنان. و جالبه بهت بگم کوروش جان که همون موقع بسیاری از خبرنگارانی که خب اونجا بودن، توی بیروت بودن، داشتن نزدیک میدیدن چه اتفاقی میفته، حتی نیروهای امنیتی خود به اصطلاح آمریکا و اینا هم که مسلط بودن با اوضاع، اینا یکی یکی حذف شدن. یعنی خبرنگاران یه جوری تهدید و ارعاب شدن، گفتن از تمام ماجرای گروگانگیری از لبنان شروع شد که خبرنگارا رو گروگان میگرفتن. خلاصه این همین داستان اومد جلو. به هر حال ما بد نیستش که 2 مرتبه برگردیم به کتاب مرجعمون در این زمینه که به نظر من کتاب جعفر شفیع‌زاده، خاطرات جعفر شفیع‌زاده، به ما یه سری الگو نشون میده. چون میدونم تو هم خیلی این کتابو بالا پایین کردی، همه چیشو در آوردی، خودت خیلی سندهاشو پیدا کردی. خیلی کسانی که میگفتن که این کتاب دروغ، ساختگی اینا، تو یکی کسانی بودی که تونستی سند در بیاری که بله مثلا این آپارتمانی که تو این کتاب صحبت میشه اینجاست، بله واقعیت وجود داره. یا مثلا این عکس قدس‌زاده است با کنار بنی سعد در سال مثلا دهه 40 همین خورشیدی. بله. و همه اینا رو یکی یکی سنداشو در آوردیم. در اون کتاب می‌خواستم خودت بگی که جعفر شفیع‌زاده چجوری جذب این سیستم میشه. بله. پیرو فرمایشات خودت، معنویات همیشه عاملی بوده که شما بیای شروع بکنی این آدما رو جذب بکنی. جعفر شفیع‌زاده به خاطر این عقده‌ای که پیدا کرده بود نسبت به اون نظام پادشاهی، سر سربازیش، سر اینکه نمیذاشتن گوشت گوسفندهایی که مثلا میکشتن، کشتارش مثلا یه کشتار استانداردی نبود. نه ببین کوروش جان، اوکی اون قسمتش کار ندارم. یعنی میخوام بگم که انگیزه جعفر شفیع‌زاده این نبود که با نظام پادشاهی مشکل داشت. انگیزش هم معنویت بود. یه پول زیادی بهش دادن که بره یه مهمونی رو بچرخونه. یعنی مثلا برای اجرت یه کاری که مثلا اگه 10 تومنه بهش 100 تومن پول دادن و این شد که این طمع کرد و باز بیشتر کشیدنش تو ماجرای حزب الله و اینا. نخستین چیزی که خود جعفر میگه میگه با توجه به اون بلاهایی که سر ما آورده بودن، یعنی خودش جعفر این رو توی ابتدا میگه، بعد میگه که این آقای سید هاشمی وقتی که اومد سراغ من و اومد اون پولپاشی رو انجام داد، یک مبلغ خیلی زیادی رو بهش میده و میگه که آقا برو یه چند تا گوسفند بخر و یه مهمونی من دارم که اونجا خلخالی و این آخوندهایی که دعوت میکنن برادر رفسنجانی و جان بهشتی که مهمترینشون بهشتی بله که بله بزرگیشون بود و اینا رو دعوت میکنن توی اون باغ حاج تراب و به هر حال یک بساط کبابی و چندین برابر پول یک گوسفند رو بهش میده و میگه که این سید مهدی هاشمی به خاطر اون سید بودنش و اینها توی قهدریجان از یک احترام خیلی ویژه‌ای برخوردار بود و خیلی بهش عزت و احترام میذاشتن و برو بیایی داشتن. اما خب با اون کاری که شروع میکنن هدف چی بود؟ ببینید نخستین باری که پول پاشی صورت میگیره، جعفر نه تنها خودش شرکت میکنه بلکه میره پسر عمش و پسر داییش و فامیلاشون هم که شفیع‌زاده ها رو همه رو جمع میکنه میاره و برای نخستین بار آخوندکشی از اونجا شروع میشه. آیت الله شمس آبادی نخستین کسی. من نکته‌ای که میخوام اینجا داشته باشم درسته، اون داستانه کتاب جعفر شفیع‌زاده اصلا خودش میتونه یه برنامه جدا، چند برنامه اصلا باید بشه، ولی من فقط میخوام اینو بگم که به خاطر پول این آدم جذب شد و الان هم داستان همینه. این کسانی که در حزب الله لبنان دارن آدم کشی میکنن، مثلا دارن با اسرائیل مبارزه میکنن، به خاطر پول زیادی بهشون داده شده، امکانات زیادی بهشون داده شده. ما یادمون نرفته اون یحیی سنوار زنش کیف لویی ویتان یا شانل دستش بود. خب این پول از کجا آمد؟ یه پول بی‌حد. یا مثلا تو حساب بانکی
این آقای هنیه نزدیک 4 میلیارد دلار پول بوده. خب این می چی کاره است؟ مهندسه، نمیدونم چی کاره است، مثلا کارآفرین بوده، چی کاره بوده که بعد 4 میلیارد دلار ثروت داشته باشه؟ خب این پول یامفتیه که اینجوری بده، یعنی همین پولای اضافه زیاد بهشون میدن، پولا رو هم میزنن تو بانک‌های باز اروپایی، یعنی همون کسانی که اصلا این جریان دارن میچرخونن پولام دست خودشونه، فقط اسم این یارو رو گذاشتن روش. یاسر عرفات هم میلیون ها دلار پول داره. همه این آدمایی که تو این ماجرا بودن پول فراوانی داشتن، یعنی میخوام بگم به خاطر اون پول است. حالا الان حزب الله لبنان میبینه که آقا این حساباشون پر پول هست، ولی یکی دارن سود میشن میرن اون دنیا دیگه، نمیتونن برن با این پول کاری بکنن. خب پس بهتر دستا رو ببرن بالا، باجشون هم بدن، یه مقداری از این پول بتونن برن حداقل یه گوشه دنیا رو از زندگیشون رو بکنن دیگه. این ماجرای این ژستای تروریست بازی رو بعد بذارم کنار. تمام این ژستا و این مثلا حالا یه بچه 20 ساله رو میتونن جوگیرش بکنن، ببخشید خرش بکنن، بگن که نه ما داریم مثلا با استکبار میجنگیم، ما داریم با اسرائیل مبارزه میکنیم، اونو جوگیرش کنن و بکشن بیارن تو. ولی همین بچه 20 ساله وقتی 40 سالش میشه نگاهش عوض میشه. اون موقع اون فقط داره جست میگیره برای بچه 20 ساله های بعدی، برای اینکه بقیه رو بکشه بیاره تو. وقتی که میبینه جونش در خطر، یا برادرش، همسایه‌اش، اون یکی همرزم دیگهش که رفته و هیچ وقت هم نتونستن پول استفاده کنه، خود جمهوری اسلامی هم دیگه حمایتی نمیتونه بکنه، میبینه عقلانیه که اینم سلاحشو بذاره زمین بره پولشو بخوره. و به نظر من خلع سلاح لبنان، حزب الله لبنان، من اینجوری میبینم. حالا میشم این صحبت‌های شما رو. خب همین رو داشتم عرض می‌کردم. بله توجه داشته باشید که ما داریم راجع به یک بخشی داریم صحبت میکنیم که هنوز جمهوری اسلامی به وجود نیامده. این پوله از کجا اومد؟ ببینید این پولی که تزریق میشه در ابتدا و پسانتر در نوفل نشاتو، پولی که حسابی که برای خمینی باز میکنن، مبلغی که به حسابش ریخته میشه، این پوله از کجا اومد؟ حالا توجه داشته باشید که اون پولی که فرمودی راجع به اسماعیل هنیه که 4 میلیاردی که پسرش هم رفتش که از رجب طیب اردوغان میخواست اون پول رو پس بگیره، بهش ندادن. خب خاطرت هستش که رفتش دنبال اون پوله و گفتن که نه این پول. بسیاری از همین ساخت و سازهایی که در ترکیه صورت گرفته از کانال همین جمهوری اسلامی بوده. فراموش نشود اون کامیونی که حامل طلا و دلار بود که رفت توی اونجا مثلا گیر کرد، نه مثلا گیر نکرد، این پولی بودش که جمهوری اسلامی فرستاد گفت آقا نوش جونتون بردارید ببرید مثلا فلان کارو پیگیری بکنید. و جالبه که اینم بگم یک وامی رو مصر گرفته بودش از زمان شاه و بعد از این که انقلاب میشه جمهوری اسلامی کل این وامو میبخشه، کل این مبلغ وام رو، اصلا به خاطر همون ارتباطاتی که تو برنامه پیشین عرض کردن بین اخوان و اینها. ببین از وقتی که جمهوری اسلامی تعداد این پولپاشی‌ها خب خیلی افزایش پیدا میکنه، ولی به هر حال در حال حاضر کفگیره خورده ته دیگ نمیتونن. شما وقتی که میری یک سیستم مزدوری رو استخدام میکنی که این حالا در سراسر این منطقه برات کار میکنن، اگه خاطرت باشه در برنامه 2 تا برنامه پیشین هم عرض کردم فاطمیون و زینبیون افراد دیگه ای اومدن براشون پول پاشی کردن و که هیچ واکنشی نشون ندن. مراجعه شود به ارتش افغانستان موقعی که طالبان شروع کرد برای آخرین بار اومدن و شروع کردن به گرفتن افغانستان، ارتش افغانستان هیچ واکنشی نشون نداد به خاطر همون میزان پولپاشی‌هایی که صورت. این پولا رو کی داره میده؟ ببینید صحبت اینجاست، این پول از کجا داره میاد، کی داره به این ارتش داره پول میده و میگی تو طالبان میاد اینجا رو میگیره، هیچ واکنشی نشون نده. و جالب اینجاست که روسیه پریروز اومد و طالبان رو به رسمیت شناخت. اینم جزء خبرایی بودش که توی این هاگیرواگیر رو توی این وسط این بلوشو شما اصلا چطور یهو رفتید مثلا شروع کردید به رسمیت شناختن مثلا طالبان. به هر حال این کانکشن هایی که اینجا وجود داره، این ارتباطات، چیزی که همین الان هم جمهوری اسلامی به دنبالشه، چیزی که من دارم میبینم اینه که باز هم قراره که اون خط مالی، خط انتقال این پول ها بتونن که حفظش بکنن، حتی اگر به قیمت این باشه که به نوعی تلقین کنن که بعد سپاه پاسداران جمع شد، نمیدونم خانم فلانی تو مجلس فلان اومده
طرح تروریستی شناختن سپاه پاسداران یهو اومده و داره اعلام میکنه و کلی کشورها دارن پشتیبانی میکنن. چی شد که الان شما یهو به اینجا رسیدید؟ سپاه پاسداران سالهاست که داره آدم میکشه. گویا برنامه بر اینه که این نام سپاه پاسداران از روی میز برداشته بشه، اما وقتی که این نام غیر واقعی برداشته میشه، در اصل اون خطوط ارتباطات مالی، انتقال مواد مخدر، نمیدونم چه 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 اینا همش سر جای خودش باقی مونده. بله، یعنی اینجا میرسیم به همون ماجرای پوست اندازی یا جا اندازی پوست اندازی بهتر بگم. یه جور مثلا ظاهر داستان بگم بله جمهوری اسلامی هم تموم شد، مثلا این خامنه ای هم مرد یا هر چی شد، اینم رهبر جدیده که من فکر نمی کنم به هر حال بعد افکار عمومی رو بتونن همراه بکنن. من فکر نمی کنم که مردم ایران 2 مرتبه زیر بار یک رهبر جدید برن، ولی مسئله اون امپراتوری مالی زیر این جمهوری اسلامی هست. یعنی تمام این پتروشیمی ها دارن مثلا با کمپانی‌های بزرگ چینی یا هر جای دنیا دارن معامله میکنن یا اماراتی دارن معامله میکنن. خب این معاملات باید سر جاش بمونه. این معاملات راجع به میلیاردها دلار در سال معامله است. اینی که مثلا پتروشیمی خارک رو مثلا کی داره میچرخونه ما نمیدونیم که این احتمالاً به همین سپاهی ها وصله، ولی شناخته شده نیست، مثل حاجی زاده و سلامی. یه سری آدم هستن که اونا دارن میچرخونن اینجا. تمام ارتباطات مالیش، تمام قراردادها، حق امضاها، سودی که ازش برداشت میشه، چجوری مدیریت بشه، همه اینا به وسیله اونا داره انجام میشه، به وسیله همون آدمایی که پشت پرده هستن، شناخته شده نیستن و این زنجیره باید ادامه داشته باشه. یعنی این خط نباید قطع بشه. من یه نکته دیگه چون به ترکیه اشاره کردی، اگه خاطرت بشه بوده مثلا تو دور اول ریاست جمهوری دونالد ترامپ 6 سال پیش 7 سال پیش ما دیدیم که یه آقای رضا زراب از ترکیه فرار کرد، رفت به آمریکا و اونجا به اصطلاح در اختیار FBI قرار گرفت. ایشون صحبت 80 میلیارد دلار پولشویی در ترکیه انجام داده بود. رقم خیلی بالاست و بسیاری از مقامات ترکیه‌ای پاشون گیر بود تو این داستان. من خودم شخصا توقع داشتم که توی آمریکا مثلا این آدمو بیارن سوال جواب کنن و یعنی دست همه این دوزار رو کنن، ولی دیدیم که شاید یه جورایی دولت ترامپ هم، دولت اول ترامپ رو میگم، معامله کرد به این قضیه. رضا زراب اول بردنش فلوریدا نیویورک، بعدم 2 مرتبه برگشت به فلوریدا و این زندگی خیلی لوکس قشنگی هم داره انجام میده. من باشگاه اسب‌سواری تأسیس کرده و اصلا هیچ خبری ازش نیست. و یه شخص دیگه هم بود، حالا اسمش الان خاطرم رفته، فکر کنم اونی که توی جزیره مالت، میر هاشمی همچین چیزایی بود که تو جزیره مالت اونام یه پولشویی میلیارد دلاری داشتن، اونم دستگیر شد و بعد 2 مرتبه رها شد. یه جور میتونم بگم شاید معاملاتی بود که پشت پرده با جمهوری اسلامی انجام دادن و این هستش که به هر حال الان هم این ماجرا، یعنی این اتفاقی که الان داره تو ایران میفته. ببین اون صحبتایی که بین ویتکاف و عراقچی شد تو 2 ماه پیش که شروع کردن، 2 ماه و مثلا 20 روز پیش که اینا شروع کردن، به نظر من همونجا، حالا تو برنامه پیشین هم گفتیم، همونجا یه سری خواسته ها مطرح شد و شاید مثلا این جناح عراقچی گفتن آقا مثلا ما این کارا رو نمیتونیم بکنیم، بعد یه سری آدم حذف بشن. حالا اینجا میرسیم به حذف عنوانی و حذف فیزیکی که میخوام شما توضیح بدی راجبش. به هر حال اون نیروهایی که مثلا جلوی این قضیه رو گرفته بودن و میگفتن نه ما باید موشک داشته باشیم، نه ما باید غنیسازی داشته باشیم، اینا حذف شدن. خامنه ای هم از جنازه‌اش تقریبا رونمایی کردن، اون پیامی که داد و الان هم پیداش نیست. به نظر من ما باید منتظر اعلام مرگ خامنه ای باشیم در هفته‌های آینده شاید. و این یعنی که آقا اون جمهوری اسلامی تموم شد، الان یه جمهوری اسلامی جدید هست، رهبرش هم فرق داره. الان صحبتایی که میشه راجع به اینکه حسن روحانی مثلا کجای داستان هست، حسن خمینی رو میخوان رهبر بکنن، از این صحبت‌ها این ور اون ور به گوش میرسه. من فکر میکنم بیشتر تست افکار عمومی که ببینن چقدر افکار عمومی همراه میشه باشه. خیلی بعید میدونم همراه بشه. حالا دیدگاه شما رو میشنویم کوروش جان. همراه هستم با افشین جان.
پیرو اون چیزی که فرمودید، بله ما دو جور حذف داریم، این که کسی رو حذف عنوانی بکنن یا حذف فیزیکیش بکنن. در واقعیت که شما نمیتونی اینو بفهمی اگر که کسی حذف عنوانی شده، این قابل راستی آزمایی نیست. چرا؟ چون رسانه آزادی وجود نداره، سیستم آزادی وجود نداره که یک شهروند بخواد یک جریانی رو بخواد پیگیری کنه، ببینه که آیا واقعا این اتفاق افتاده یا خیر. برای نمونه از شروع حمله اسرائیل به ایران، خب ببخشید پس میگیرم واژه ایران رو، شروع حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی، از همون بامدادی که این قضیه شروع شد، شما فقط باید زیرنویس شبکه خبر رو نگاه میکردید، کاملا زیرنویس داشت میرفت: سردار باقری کشته شد، سردار نمیدونم سلامی کشته شد، سردار فلانی کشته شد. از همون ابتدا من نگاه کردم، اصلا برای من این رفتار از جمهوری اسلامی غیر قابل باور بود که چطوریه که جمهوری اسلامی اینقدر سریع داره کشته شدن سردارهای خودش رو داره زیرنویس میکنه. ببخشید شما کی رفتید این رو دیدید؟ کی شناسایی شد؟ کی مهرس شد براتون که مثلا فلان سردار؟ چقدر شما سریع شروع کردید به آگاهی رسانی؟ معمولا شما در جنگ‌های کلاسیک هم دیده بودید که دو تا لشکر افتادن به جون هم دیگه دارن مثلا می‌جنگن، اگر سرداری کشته میشد، پادشاهی کشته میشد، سر و صدا نمی‌کردن. ببینید یه جوری اینو پنهان می‌کردن که روحیه مثلا افراد دیگه مثلا ضعیف نشه. از جمهوری اسلامی راست نگو، دروغگو، پنهانکار، سانسورچی یعنی که مرگ خمینی رو با 3 روز تأخیر اعلام میکنن، نمیدونم مردن رئیسی رو همه خبرگزاری‌ها اعلام کردن، جریان رئیسی رو توجه میکنید، گفتن که آقا اصلا کار تموم شد، اصلا مرد، ولی گردن نمیگرفتن اصلا. اینا گفتن نه هنوز نمیدونم تلفن فلانی زنگ خورده. دیده بود یادت هستش میگفتن تلفنش زنگ خورده، یکی پاسخ داد. 3-4 روز قشنگ هی کشش، نمیدونم والا 4-3 روز اینا، ولی اصلا اون لحظه اصلا اینو اعلام نکردن. حتی جریان قاسم سلیمانی رو باز هم آمریکایی‌ها بودن که اعلام کردن. ببینید، و با توجه به این رفتارشناسی که ما از جمهوری اسلامی سراغ داریم در 46 سال گذشته، یک بار نشده که بیاد یک حرف راستی رو بزنه. هواپیمای اوکراینی هم باز هم از آمریکا و کانادا انقدر فشار آوردن، گفتن آقا ویدیوش هست، میتونیم اثبات بکنیم که خودتون زدید این رو، این نقص فنی و این صحبت‌ها نبوده. دیگه پسانتر مجبور شدن اومدن گردن گرفتن. بعد چجوری شد که شما به فاصله چند دقیقه داشتید زیرنویس، انگار که صدا و سیما اصلا از دست جمهوری اسلامی انگار خارج شده بود، انگار افراد دیگه اونجا نشسته بودن قشنگ داشتن زیرنویس داشتن تند و تند داشتن میرفتن. این یه مسئله بود که خیلی مشکوک بود که اصلا با رفتار جمهوری اسلامی اصلا سازگار نبود. بعد تو موضوع بعدی که برای من خیلی عجیب بود، ماجرای حسین طایب. ماجرای حسین طایب هم اصلا برای من قابل پذیرش نیست که یک شخصی امنیتی در این سطح اومده به صدا و سیما، لحظه خروجش از صدا و سیما چند خبرگزاری در داخل ایران اومدن این رو، ترورش و مرگش رو اعلام کردن و پسانتر میگه تکذیب میشه. اصلا این نمیتونه تصادفی باشه. گویا انگار که آقای طایب پیرو اون چی بهش میگن، اون دیلی که با هم دیگه کردیم، معامله‌ای که با هم دیگه کردیم، شما قرار است که حذف عنوانی بشی، خب ولی یهو میره تو 1/3 عملیات میگه نه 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 نمرده این هنوز زنده است. توجه میکنی؟ اینم باز یک رفتار مشکوک دیگه ای بودش که نشون میداد که آقا دقیقاً دو جناح از درون شروع کردن به حذف همدیگه و یک سناریوی این وسط وجود داره که همون مسئله پوست اندازی که شما فرمودید رو و جا اندازی رو کاملا مشخصه که دارن تو یک خط مشخصی دارن حرکت میکنن که برسن به مسئله جا اندازی. خیلی هم من توی این روزها شنیدم که نمیدونم عاشورا قراره یک اتفاقاتی بیفته، این جوی که مثلا ایجاد شده که قراره نمیدونم مرگ خامنه ای رو اعلام بکنن. بارها و بارها شنیدم از کانال‌های مختلف، من اینو شنیدم. گفتم چی شده که پیش از این که بخواید مثلا طرفو درازش کنید، قشنگ دارید افکار عمومی رو کاملا دارید آرام میکنید، کاملا دارید مدیریت میکنید که پسانتر بخواید مثلا اون سناریوی خودتون رو بخواید اجرا بکنید. و این جوی که الان مثلا ایست بازرسی میذارن، حتی من شنیدم تلفن‌های مردم میگیرن چک میکنن خیلی جا.
خب این یه جویه که دارن مردم میترسونن دیگه، میخوان مردم بترسونن و معمولا کسی که این کارو میکنه دلیلش اینه که خودش میترسن از اینکه مردم یه دفعه یه حرکتی بکنن، میخوان بگن که ما همه چی رو تحت کنترل داریم و شما یه وقت خودتون بلند نشین کاری انجام بدیم. برای چی؟ برای اینکه یه پلنی دارن، یه برنامه‌ای دارن. چی فکر میکنی مثلا حسن روحانی به نظر چه شانسی داره تو افکار عمومی مردم ایران؟ یعنی چقدر ممکنه مورد قبول واقع بشه؟ من فکر نمی کنم. نخست این که پیرو اون حرفی که تکراریه، مجبورم یه بار دیگه تکرارش میکنم. هر آخوند عمامه سفیدی هیچ شانسی برای اینکه بتونه اون جایگاه رهبری رو بخواد داشته باشه این شانس رو از دست میده. برای نمونه اکبر هاشمی رفسنجانی، خب اگر که عمامش مشکی بود بهترین گزینه بود برای اینکه پس از خمینی بخوان این آدم رو با هم قدرتش رو داشت، هم نفوذش رو از هم اون آتوهای به قول معروف از همهشون داشت و خیلی راحت میتونست که یک رهبر قدرتمندی باشه. اما چون مورد پذیرش قرار نمیگرفت مجبور بودن که یک عمام مشکی رو مثلا بردارن بیارن و اون رو به عنوان یک دکوریه. خب این بود مذهبیشه، ولی من تو افکار عمومی دارم میگم. مردم براش مهم نیست عمامه سفیدی مشکیه. این آره یه سری آخوندهای قوم آره، ولی مردم که دیگه الان اونجوری نیستن که این باورهای مذهبی به اون شدت ندارن دیگه، به شدت مثلا 30 سال پیش. خب الان فکر می‌کنی حسن روحانی یا حتی حالا حسن خمینی که عمام مشکی هم هست شانسی دارن تو افکار عمومی مردم ایران به نظرت؟ نه اصلا جمهوری اسلامی دیگه اصلا شانسی نداره. جمهوری اسلامی دیگه هیچ برگ برنده‌ای برای بازی کردن نداره. به خاطر همین هم هستش که جهت حفظ اون چطوری بگم اون استخوان بندیش رو میخوان حفظ بکنن، برنامه‌اش رو عوض بکنن. چیزی هم که من از آمریکایی‌ها دارم میبینم، اینها به شدت به دنبال جمهوری دوم هستن. ببینید فقط میخوان اون برنامه اسلامی رو بردارن و اتفاقا این بزرگترین کمک به اون بخش اسلامی، این بزرگترین کمک به اینها برای اینکه دوباره اینها میتونن برن و خودشون رو بازسازی بکنن، اون اعتبار 47 سال گذشتهشون که به لجن کشیده شده رو دوباره برن اینو یه جوری بازسازیش بکنن رو و اسلام رو به قول معروف از این وسط نجات بدن و قربانی بعدی هم ایران خواهد بود. بله، من فقط بگم که اون شخص که گفتم که پولشویی کردن در مالتو، خبرنگارم اونجا کشتن، علی صدر هاشمی نژاد بوده که پدرش هم تأسیس کننده بانک بوده در ایران و اینها بانکدار بودن مثلا، که با توجه چون مالت یه کشور کوچیکی هستش که میشد توش، ولی مثلا لاینای اعتباری مخصوص بین‌المللی داشته، از اون استفاده کردن، از فساد حاکم بر اون کشورم که به اصطلاح یه کشور خیلی کوچیکی هست دیگه، تونستن توش نفوذ بکنن و این بانک ها پول های گونده اونجا جابجا بکنن برای جمهوری اسلامی، پولشویی انجام بدن، این داستان دور زدن تحریم ها. و خب این خانواده صدر هاشمی، ببین کوروش جان، اینا مثلا اینجا تو همین شهر وینا بودن. من دورادور میشنیدم از کسانی که بالاخره با اینا ارتباط داشتن، اینا برای یکی از بچه‌هاشون عروسی گرفتن تو ترکیه، مثلا یه 40-50 تا 100 تا مهمون از آمریکا برداشتن بردن ترکیه و برگردوندن تو بهترین هتل و اینا. یعنی میخوام بگم این پول یامفته، یه پولیه که کسی برای زحمت نکشیده، یه پولی که همینجوری تو دستشون هست، پول زیادی هم هست. و بعدم به هر حال توی یه معامله‌ای اول دولت آمریکا گرفتش، همون اوایل دولت اول دونالد ترامپ بود گرفتنش، و بعدم تو همون دولت اول دونالد ترامپ هم اونو هم رضا زهرابو ولشون کردن و این خیلی عجیب بود. حالا نمیدونم الان معامله داستانشون چی هست. به هر حال این باز کردن پرونده اینا دست خیلی از آدما رو، بلکه دست خیلی از سیاستمداران فاسد آمریکایی رو میکنه. یکی این پرونده است، یکی اون پرونده کاساندراست که من خیلی تعجب میکنم هم تو دولت اول هم تو دولت دوم ترامپ سراغ این پرونده نرفتن. پرونده فساد تمام اون به اصطلاح مامورین فاسد CIA که توی لاپوشونی پرونده کاساندرا دست داشتن، الان همشون مثل مدرک جرم براشون، ولی
اینکه چرا اون پرونده دو مرتبه راه اندازی نمیشه، چرا دو مرتبه دنبالش نمیرن، برای من شخصا سوال هست. یه جورایی میتونه به ما بگه که پس یک معامله پشت پرده داره انجام میشه که یه سری از پرونده ها مسکوت بمونه و دقیقاً جمهوری اسلامی تنها راه شانسی که بین مردم داره اینه که بیان پایان جمهوری اسلامی رو اعلام بکنن، میگن جمهوری اسلامی تموم شد، از الان به بعد این حکومت هست، ولی به قول تو جمهوری دوم یا هر اسم دیگه‌ای که روش میذارن، ولی اون ساختارهای مالیش حفظ شده. یعنی اون معاملاتی که بین پتروشیمیا، بین شرکت‌های نفتی در جریان هست حفظ میشه، اون بهره برداری که از معادن ایران داره انجام میشه به شکلی حفظ بشه و اون خط قطع نشه. من اینجوری میبینم داستانو. حالا نظر شما رو جویا میشم که چی هست به نظرت؟ تو چی فکر میکنی؟ 100% این چیزایی که راجع به پتروشیمی اینا گفتی رو همراه هستم، ولی مبلغش نمیتونه همه اینها رو پشتیبانی بکنه. اون مبلغ اینقدری نیست که شما بخوای این میزان پول پاشی رو از شرق تا غرب بتونی انجام بدی و این همه مثلا گروه رو بخوای پشتیبانی بکنی. یکی از چیزایی که اتفاق میفته هر روز و ما اینا داریم پیرو اون اتفاقاتی که افتاده، این اخباری که دنبال کردم من، مواد مخدر از طرف افغانستان اون تولیدی که، یعنی اون منبعی که داره مواد مخدر داره تولید میشه، میاد تحویل سپاه پاسداران میشه یا سازمان اطلاعات، وزارت اطلاعات، میره تا ترکیه. یعنی یک بخشیش میره تا ترکیه، اونجا دوباره از مرز ترکیه تحویل دوباره همون سیستم فاسد بعدی داده میشه. حالا این وسط اینقدر حجمش بالاست، هر کسی به هر اندازه‌ای که میتونه اون لفت و لیست خودش رو انجام میده. توجه میکنی؟ یک بخشیش از داخل عراق میرفت داخل سوریه، یک بخشیش میرفت داخل سوریه. خاطرت هستش که بذار به مسئله سوریه اشاره بکنیم چون موضوع مهمیه. افشین جان، خاطرت هست هنوز دونالد ترامپ رئیس جمهور نشده. چی شد توی سوریه؟ چه اتفاقی افتاد؟ من نشسته بودم داشتم نگاه میکردم، شهر فلان سقوط کرد، فلان شهر سقوط کرد. من چیزی که کلا تونستم ببینم 4 تا جوان بودن سوار هوندا 125 و با 4 تا کلاشینکوف هی میرفتن میگفتن فلان شهر سقوط کرد، فلان شهر سقوط کرد. من چیزی ندیدم. چه اتفاقی افتاد که در عرض 10-12 روز حکومت بشار اسدی که تو تمام این چند ساله سقوط نکرده بود یهو سقوط کرد؟ چه اتفاقی افتاد اونجا؟ توجه داشته باشید، تاکید میکنم که هنوز دونالد ترامپ سر کار نیومده. هواپیماهای آمریکایی چی رو اونجا میرفتن میزدن؟ بسیاری از همین مراکز تولید مواد مخدر که توی سوریه بود، اینها از اونجا میومدن اینا رو تخص میکردن، پخش میکردن. بسیاری از این کارخونه ها رو برای اینکه وقتی که دونالد ترامپ سر قدرت که میاد شما هیچ مدرکی نداشته باشید اونجا بری این رو ثابت بکنی که آقا اینجا داشته مواد مخدر داشته تولید میشده، پخش میشده، چه و چه و چه. بسیاری از آثار اینها رو از بین بردن. توجه میکنی؟ و در عرض 12 روز یهو گفتن که بله حکومت سوریه سقوط کرد و بشار اسد با میلیاردها، ده میلیارد دلار به روسیه فرار کرد. سپاه پاسداران چی شد یهو؟ انقدر اینها شوکه شده بودن که رفتن تو پادگانا و پایگاه‌های روسیه و روسیه گفت آقا بیاید اینا رو بردارید خارجشون کنید، براشون دارید ببریدشون. یعنی اینقدر پوشالی بود. چه اتفاقی این وسط اینجا میفته؟ اینه که بهت میگم بعد از اینکه به قول روانشاد مانو که خدا بخشیان رول بک انجام شد، الان داریم میبینیم این حلقه تنگ و تنگتر شده و رسیده به انتهای ماجرا. اما چطوری باید خط انتقال مواد مخدر رو حفظ کرد؟ چطوری باید اون جریانات فاسد رو، اون سیستم فاسد رو چجوری باید حفظشون بکنیم؟ آیا بهتر این نیستش که سپاه پاسداران رو به قول معروف یه جوری حذف عنوانی بکنیم، بگیم سرداراش کشته شدن رفتن؟ جریان شمخانی رو من فراموش کردم توی اون بحث پیشین بگم. جریان شمخانی رو رسانه‌های داخل جمهوری اسلامی اصلا جوری داشتن تلقین، این رو من نمیگفتم، خود رسانه‌های جمهوری اسلامی گفتن خیلی حالشون خرابه، در وضعیت وخیمیه، اصلا دیگه نیمسوز شده، امیدی به زنده موندنش نیست. یعنی من هر لحظه منتظر بودم که الان مثلا مرگ شمخانی توی سر مور گنده وایساده اونجا. من فکر میکنم که این چند تایی که باقی موندن جنگیدن که باقی بمونن. این چند تا پیرو اون
معامله که صورت گرفته بود به هر حال پروبازی در آوردن، هنوز وایسادن و میگن نه ما میخوایم که ادامه بدیم. دیدم کلی من مطلب دیدم که نمیدونم این بدلش بوده و از این همین چیزایی که افکار عمومی رو مشغول به خودش میکنه. توجه میکنی؟ چیزی که من میبینم اینه که این سناریو اینقدر داره اینقدر نخنما شده با توجه به این که شما هیچ جنازه‌ای از هیچ سرداری تا الان نشون، حالا ممکنه که چند تاشون هم این وسط زده باشن، توجه میکنی؟ ممکنه که چند تاشون هم واقعا این وسط کشته شده باشن، ولی وقتی که من جنازه‌ای ندیدم. یعنی مثلا فرض کن قاسم سلیمانی توی یه ماشین با یه موشک زدن بهش، 2 تا موشک زدن به 2 تا ماشین و دیگه شما فکرشو کنی یه ماده مثلا منفجره، حتی یه نارنجکی که توی ماشین بترکه، چی میمونه از اون جنازه؟ بالاخره یه چیزی موند از اون جنازه که من نشون گفتم بله این قاسم سلیمانی مرد، یه چیزی نشون دادن از اون سوختش، ولی راجع به اینا هیچی نشون ندادن. نه خود ابراهیم رئیسی، نه اسماعیل هنیه، نه این همین سردار. حالا جالبه که اینا سردارن تا زمانی که زندن. حسین سلامی سردار بود، بعد دفعه روی اون به اصطلاح تابوتش زدن سپهبد حسین سلامی. یه دفعه اینا بعد از مرگ سپهبد میشن، درجه میگیرن، نمیدونم چه جوری قضیهش. به هر حال اینم جالب بود. ولی اینجوریه، یعنی دقیقاً جنازه‌ای نشون ندادن، یه تابوت با یه عکس، that's it. و این عجیبه، میدونین؟ یا مثلا اون یادت جنازه مثلا رئیسی رو مثل شکلات یه چیزی پیچیده بودن میگفتن اینه خیلی عجیبه. بالاخره مال اون امام جمعه تبریز رو یه جنازه‌ای نشون دادن، چجوری اون سالم بود ولی اینا پودر شدن. پودر نمیشه آقا، اینجوری نیستش که حتی شما اگه یه جنازه بسوزونی بالاخره یه چیزی ازش باقی میمونه، یا اینکه میرن آزمایش دی ان ای میکنن. هیچ از این کارا نشد و اینا به نظر من عجیب هستش که خب چرا هیچی نشون ندادن. و شما وقتی که می جنازه خمینی رو نشون میدی، خب بله. جنازه هاشمی رفسنجانی رو نشون میدی، درسته که پروانه کالبد شکافی داده نشد و طبق اون سنتی که اونجا از میگن که آیت الله ها رو نمیتونی شما کالبد شکافیش بکنید و نمیدونم اون توجیهات مثلا مذهبی که به جریان میدن، ولی من از حسن نصرالله چیزی ندیدم. توجه میکنی؟ من چیزی ندیدم. آیا اگر کسی چیزی دیده، فیلمی، ویدیویی، چیزی هستش، در صورتی که ممکن حسن نصرالله خفه شد، یعنی بدنش سالم بوده، پس بعد نشون میدادن دیگه مثلا این حسن نصرالله دیگه بعد نشون ندادید. تا وقتی که اینها نشون داده نشه این میشه حذف عنوانی نه حذف فیزیکی. توجه میکنی؟ من اینها رو فعلا حذف عنوانی میبینم تا خلافش ثابت بشه. ثبت میکنیم، نگاه میکنیم تا ببینیم که یه 4 تا ویدیو عرض کردم از حدود 60 سرداری که کشته شدن، خب از این 60 تا دست کم جنازه 3 تاشو نشون میدادیم، 10 تاشو نشون میدادیم، 5 تاشو نشون میدادیم. من چیزی ندیدم. بله ولی خب به هر حال چیزی که برای ما مردم ایران مهم هست اینه که سردارای سپاه حالا عنوان نیستن دیگه، الان توی بازی سیاست نیستن دیگه، حالا یا فیزیکی نیستن یا عنوانی نیستن دیگه. و الان به نظر من فضای بازتری است برای حرکت و واقعا به نظر من مردم میتونن که به جای اینکه منتظر تحلیل باشن، به جای اینکه منتظر این باشن که اسرائیل این کارو بکنه یا آمریکا اون کارو بکنه، خودشون وارد عمل بشن. اینی که این فشار رو گذاشتن روی مردم، این به اصطلاح ایسوازرسی میذارن، تهدید میکنن مردم و آدما رو میکشن، میگن بسیج حکم تیر داره و از این حرفا، این همش نشان از ترس حاکمیته. ترس حاکمیت از کی؟ از مردم. یعنی بزرگترین به اصطلاح دشمن جمهوری اسلامی، خطرناکترین دشمن جمهوری اسلامی مردم ایران هستن. از اونا میترسن بیشتر از همه. و اینکه هر معامله پشت پرده کردن، چون جمهوری اسلامی که دلش برای ایران و مردم ایران نمیسوزه، ممکنه برای بقای خودش، برای حفظ همون چرخه مالی برای یه سری معامله بکنن و قاعدتا این معامله هم در قالب باج دادن هست. باج از کی؟ از جیب مردم ایران دو مرتبه دارن باج میدن.
خب برای اینکه جلوی اینو بگیریم ما فقط باید خودمون وارد عمل بشیم و این بازی رو از دست اینا در بیاریم. حالا این فکر من هست. دو تا تیکر اگه پروانه بدید من اینو بگم افشین جان. نخست این که در همون جریان سوریه خب تعداد زیادی از سردارهای سپاه و فرماندهان و امنیتی ها گفتن اون موقع غیب شدن. برخی گفتن که به ترکیه گریختن، برخی گفتن که به روسیه گریختن. هیچ وقت اثری از اینها پیدا نشد که آقا اینا کجا هستن. آمریکایی‌ها می‌خواستن پناهنده بشن. نه می‌شنیدید؟ بله. ولی خاطر هست، به خاطر همینه که میگم یعنی این جریان رو بعد مثلا این عنوانی که روزنامه واشنگتن پست زده بودش امروز که یه خبری رو اعلام کرد که عده زیادی از فرماندهان ارتش و سپاه ناپدید شدن. ببینید این ناپدید شدنه، اینو من نمیتونم یعنی چی ناپدید شدن؟ تا جایی که من میدونم اینا گذرنامه افراد نظامی، نمیدونم حتی پس از این که دوران خدمتشون تموم میشه یا بازخرید میکنن خودشون رو، این دورش رو خاطرم نیست، بین 15 تا 20 سال حق خروج ندارن. نمیدونم بین 10 تا 15 سال گویا بستگی به اون حساسیت مثلا پستشون داره و بستگی به درجهشون داره، ولی زیر 10 سال نیستش. یعنی اینا گذرنامه هستن، همشون ممنوع خروج هستن. یعنی چی ناپدید شدن؟ مگه میشه که اینا ناپدید بشن؟ بله عجیبه دیگه. به هر حال روزهای عجیبی رو داریم میگذرونیم. به هر حال گفتم باز آخر سر میرسیم به این که ما بازی رو باید خودمون به دست بگیریم و منتظر تحلیل نباشیم، منتظر این که چرا اسرائیل کار تموم نکرد، چرا آمریکا کار تموم نکرد، اینا دارن چه معامله‌ای میکنن اون. و بازی دست خودمون، ماییم که تو ایرانیم، ماییم که داریم هزینه، مخصوصا حالا ما که الان بیرونیم، شمایی که تو ایران هستین، شمایی که دارین این فشار رو تحمل میکنین، اون گرونی ها رو تحمل میکنین، اون زورگویی های جمهوری اسلامی رو تحمل میکنین. صدمه جمهوری اسلامی مستقیم دست اول میرسه به شما مردم داخل ایران، به ما هم که خارج هستیم میرسه، جور دیگه میرسه. ولی ما خودمون باید وارد عمل بشیم، سرنوشتمون رو به معامله قدرت‌های خارجی نسپاریم. بعد اون همیشه دکتر نظری گفت خودباوری یعنی همین، یعنی باید خودمون رو باور کنیم، بدونیم که آقا ما حق داریم و ما میتونیم اثر بذاریم توی معادلات. حالا ببینیم که در آینده چجوری این ماجرا انجام میشه. میشم خب افشین جان پیرو این چیزی که فرمودی من یه چیزی بگم. حتما. ببینید کاوه آهنگر با پوزش از استاد هومر آبرامیان من یه گریزی بزنم به شاهنامه. چند تا از بچه‌های کاوه کشته شدن؟ 18 تا پسر داشت، درسته؟ 17 تاش کشته شدن به دست ضحاک. یعنی دیدن مرگ فرزند یک پدر چقدر میتونه تحمل داشته باشه که هر روز بیان یکی از بچه‌هاشو وردارن ببرن بکشن، مغزشو در بیارن بدن به مارای ضحاک بخوره و اون آدم دم نزنه، وایسه و اون ظلم رو ببینه، کشته شدن بچه‌هاشو داره میبینه. از 18 تا بچه هی میدونی چی میگفته به خودش؟ هی میگفته که دیگه تموم شد، دیگه یکیشو کشتن دیگه دومی رو نمیکشن، دومی رو کشتن، سومی رو کشتن تا 17میش. کاوه لحظه که میبینه یه پسر براش باقی مونده، دیگه هیچ چیز دیگه ای نداره. اون لحظه‌ای که میگه کسی کو هوای فریدون کند، سر از بند ضحاک بیرون کند، و بلند میشه و شروع میکنه به قیام کردن و حرکت کردن. اگه صبر میکرد اون یکی هم کشته میشد، خودش هم میکشتن نفر بعدی، و میره توی اون دربار ضحاک و میگه که اون چیزو امضا بکن و نمیپذیره. میبینی که دیگه زیر بار ذلت و ظلم نمیره، میدونه که اگرم اون چیز امضا میکرد نفر بعدی بازم خودش بود و یه نوع خیانت میدونست به 17 تا بچه‌ای که کشته شده بود. حالا از این ور اگر که میخواهیم نگاه به شرق، نگاه به غرب، غربی ها قرار ما رو نجات بدن، شرقی ها قرار ما رو نجات بدن، باز هم مجبورم که برگردم به شاهنامه. میگه فریدون فرخ فرشته نبود، ز مشک و ز عنبر سرشته نبود، به داد و دهش یافت اون نیکویی، تو داد و دهش کن فریدون تویی. آقا دنبال فریدون نگردیم، فریدون خودمونی.
ما هستیم که نباید زیر بار این ظلم و ستم بیشتر از این بریم. 47 ساله که هر بلایی که خواستن سرمون آوردن. تا کی قراره که ما این رو تحمل بکنیم؟ 2 تا از این جوونا رو دیروز کشتن، چند تا دیگه تو ایست بازرسی‌های دیگه کشتن. مشخصه که جمهوری اسلامی به مزدوراش حکم تیر رو داده و شروع کردن به ایجاد رعب و وحشت. اما افشین جان، یه مسئله رو من فراموش کردم بگم. برگرد به ماجرای انفجار بندرعباس. موضوع انفجار بندرعباس رو نباید دست کم گرفت. چه کسی اون باعث اون انفجار کی بود؟ شما فکر میکنید که ما فراموش خواهیم کرد؟ سخت در اشتباهی. لحظه به لحظه شما داریم پیگیری میکنیم. باید مشخص بشه که این موضوع انفجار بندرعباس چی بود، چه کسانی درش دخیل بودن، چرا این اتفاق، آیا مقصری اعلام شد؟ حتی پس از جمهوری اسلامی هم هیچ کدوم از اینا. چرا عرض میکنم میگم آقا کسانی که هی میگن که آقا همه اینها باید کشته بشن، همه اینا رو باید کشت، میگم نه، همه الان اینها دارن حذف عنوانی میشن که فردا شما دیگه کسی دیگه نباشه که بری خرش بگیری بگی آقا بله تمام کسانی که دستن در کاران این جریان هستن همشون دارن غیب میشن. باید تک تکشون رو مورد تعقیب قرار داد. افشین جان توجه داشته باش، موضوع انفجار بندرعباس پیرو اون گفتگوهایی که پیشتر داشتیم با هم دیگه، چی گفتم اون موقع؟ گفتم شما ماجرای بندرعباس رو با این سینما رکس جابجا بکنید، یه چیزایی آرام آرام درست عذاب ده. بعد یهو همه رفتن به طرف یعنی ایجاد جریحه دار کردن چی بهش میگن اون چیز عمومی. خب حالا اصطلاح خاطرم نیستش که آزار دادن راننده ها. این یه چیزی بود که در سراسر ایران راننده ها میرن از بندر جنس برمی داشتن میبردن. حالا خیلی به اشتباه فکر میکنن که این راننده ها همه بندر عباسی هستن. نه، این راننده ها از سراسر ایران بودن که رفته بودن اونجا بار میبردن و دیدی که تو تمام شهرها اینا اومدن به خاطر کشته شده هاش رژه رفتن. قشنگ آماده کردن ماجرا رو، رفتن وارد اعتصاب شدن. خاطرم نیست تا به الان هیچ اعتصابی به اندازه اعتصاب کامیوندارها ادامه دار نبود. از دید من این مسئله انفجار بندرعباس کار وزارت اطلاعات بود، شروع اعتصابات کار وزارت اطلاعات بود، ادامه دار بود، قرار بود که به اینجا ختمش بکنن. حالا اصلا تو برنامه‌های بعدی اینو بیشتر بازش میکنم که بگم چی شد که آخرش رسید به اینجا. میدونم که وقت کمه و نه اتفاقا نکته جالبیه این چیزی که داری میگی. باز برگردیم به 57 و اون داستان کتاب جعفر شفیع زاده. وزارت اطلاعات توسط ساواک درست شد. یه بخشی از ساواک خیانت کرد به حکومت گذشته و کمک کرد که جمهوری اسلامی سر کار بیاد و همون بخش هم وزارت اطلاعات رو ساخت برای جمهوری اسلامی. وگرنه اون لاتولوتای جنوب شهر تهران که طرف پامنبریه آخوندا بودن و اومدن مثلا به جمهوری اسلامی پیوستن، مثلا همین محسن رفیق دوست اینا که اطلاعاتی نبودن، اینا دوره مثلا امنیتی ندیده بودن. کار امنیتی بسیار کار حساسی از دوره ها و آموزش های خیلی خاصی داره. این کار هر کسی نیست که بیان یه سیستم امنیتی بزنن. این سیستم امنیتی رو حتی میتونم بگم که یک سری از ساواکی‌های قدیم اداره کردن و به یه سریاشون رفتن ازشون درخواست کردن که بیان همکاری کنن بعد از جمهوری اسلامی و اداره کردن وزارت اطلاعات و این ارتباط تا امروز هم حفظ شده. یعنی ارتباطی که ساواک با CIA داشت و الان CIA به واسطه همون لینک قدیمی با وزارت اطلاعات داره و این چیزی که میگی که این کار وزارت اطلاعات بود هیچ بعید نیست و ممکنه که یکی از بازیگردونها همون وزارت اطلاعات بشه، بخش از نیروهای امنیتی بشه. برای همینه که مهمه که اینا خودشون باور کنن و بدونن که تا زمانی که بخوان دستورشون از خارج بگیرن و اون پروژه رو جلو ببرن، یه تعداد معدودی ازشون ممکنه که یه نفع مالی، یه پول، این همون داستان جعفر، یه پول پاشی حسابی براشون میشه، یه چند 10 میلیون دلار یا بیشتر هم پول گیرشون بیاد، توی کشوری هم بتونن برن زندگی بکنن. ولی بیشترشون بازنده خواهند بود، بیشترشون مثل مقدم و اینا اعدام میشن و از بین میرن
حذف میشن به خاطر اینکه اسرار میدونن، به خاطر اینکه میدونن که پشت پرده چه خبره و خطرناکن، بعد حذف شن. فقط جوری میتونن خودشون نجات بدن که خودشون بازی رو به دست خودشون بگیرن و بازیگردون خودشون بشن، به جای اینکه اطاعت کنن نظارت کنن. اینو من قبلا هم گفته بودم توی یکی از برنامه‌های دیگه. صحبت دیگه اگه داری گوش میکنیم کوروشان. صحبت پایانی رو فقط میگم، روزی که میتونیم بزنیم زیر میز روز همه پرسی است. نذاریم که از شرق و غرب برامون نسخه بپیچن. تو روز همه پرسی باید به بهترین گزینه رأیمون رو بدیم و پروانه ندیم که هر کسی و هر سیستمی هر جوری که برامون پلن درست کردن که حتما باید ما بریم به طرف این نباشه. بله بسیار عالی، سپاسگزارم. ببخشید من یک کوچولو این راجع فریدون گفتیم، من فقط یه اشاره بکنم که فریدون اولا ضحاک رو خود فریدون میکشه، کاوه ضحاک رو از بین نمیبره، خود فریدون با اون گرز گافسرش از بین میبره. ما برنامه داشتیم با پدر عمر قشنگ توضیح داد داستان اون گرز گافسر و اینا رو. و یکی همین که فریدون آموزش هاشو از یه پیر خردمندی در کوه دید و اون گاو برمایون که نماد فرهنگ ایرانه. یعنی میخوام بگم برای فریدون شدن باید اون فرهنگ ایران رو شناخت و آموزش دید. فریدون برادر هم داشت ولی برادراش به پایه او نبودن. میخوام بگم که برای فریدون شدن ما باید فرهنگ ایران رو بشناسیم، به ایران وفادار باشیم و ایران رو دوست داشته باشیم، بشناسیمش، واقعا بشناسیمش. سپاسگزارم از حضورت و تا دیداری بعد. بدرود.